به نام خداوند بزرگ. به زبانگران خوش آمدید. من حسین یاردل هستم، مدرس زبان انگلیسی. دوستان، در این ویدیو میخوایم خوشنویسی زبان انگلیسی یا اون حالت پیوسته نویسی رو خدمتتون نمونه ارائه کنیم. دقت داشته باشید، اصطلاح پیوسته نویسی یا اونجور که بین مردم رایج هست و میگن حالت نوشتن آقایون پزشکا، خانم‌های پزشک که دکتری نوشتن رو اینجا داریم میبینیم. این پیوسته نویسی که روشی داره که ما در این ویدیو میبینیم اون رو و با تمرین و تکرار بسیار شما میتونید انشاءالله از عهده این گونه نوشتن بر بیایید. دقت کنید که نمونه هایش رو در اینجا میبینیم. اگر بتونید با تمرین و تکرار بسیار بدون عجله، بدون شتاب این کارها رو انجام بدید و این حروف رو تمرین کنید که تلفیقی هست از حرکات مختلف نوشتن در حروف انگلیسی، میتونید مثل این خطی که پایین میبینید رو یادداشت بکنید و یک دستخط بسیار زیبا، یک هند رایتینگ عالی، بست هند رایتینگ رو داشته باشید و هر نگرنده‌ای، هر کسی که دستخط شما رو میخونه از دیدن اون لذت ببره. اینها با تمرین و تکرار به دست میاد. دقت کنید برای نوشتن این گونه دستخط ها و این گونه هند رایتینگ ها شما باید این ترتیب رو رعایت کنید. با من همراه باشید.